دو تا فن ویژه دفاع شخصی رو بهت آموزش میدم که هر مهاجمی با هر توان و قدرتی، چه با یک دست و چه با هر دو دست، یقت رو گرفت بتونی خودت رو رها کنی و حالا بعدش بتونی مهاجم رو در کنترل خودت بگیری یا منطقه رو ترک کنی. با من همراه باش. درود و ارادت. محمد امین جوکار هستم، مربی رزمی و دفاع شخصی. ممنون میشم که با لایک کردن این ویدیو از ما حمایت کنید و کانالمون رو سابسکرایب کنید تا محتواهای ارزشمند بعدی ما رو از دست ندید و دانش رزمی و دفاع شخصیتون رو بالا ببرید. بریم سراغ آموزش. خب ما گفتیم که همیشه توی درگیری دستتون بالا باشه. زمانی که با یک شخصی درگیر میشید تا احساس خطر کردید دستتون بالا باشه و حفظ فاصله رو هم انجام بدید. یک دست یا کمی بیشتر حفظ فاصله داشته باشید. توی این فاصله میتونید مهاجم رو مدیریت. خب دست ها به بهونه‌های مختلف میتونه بالا باشه، برای حبس زدن، برای درست کردن لباس، موها و غیره. فقط بالا باشه، حالا به هر دلیل. پاهاتون بهتره که یکی جلو یکی عقب باشه و فاصله بینشون به اندازه عرض لگن یا عرض شونتون باشه. اما اگر نشد باز حداقل به اندازه عرض لگنتون یا عرض شونتون پاهاتون رو باز. خب توی این حالت وقتی مهاجم با یک دست یقه شما رو گرفت، ما از ضربه به یک نقطه حساس استفاده میکنیم. این نقطه حساس 4 انگشت بالاتر از آرنج است. این قسم ببینید، اینجا بسیار فرم عضله جوریه که مقاومت خاصی نداره، بسیار مقاومتش پایینه و عصب اولنار هم از اینجا عبور میکنه که ضربه به این نقطه میتونه بسیار دردناک باشه. کافیه وقتی مهاجم یقه شما رو گرفته، اول اینکه دستو باید بالا باشه تا هم نتونه به شما سر بزنه، هم نتونه با دست دیگه‌اش به شما ضربه بزنه و باید حواستون به پاهاش هم باشه. به گردن مهاجم نگاه کنید که اگر خواست با پا به شما زانو بزنه بتونید ببینید و پاتون رو مستقیم بیارید بالا، بیارید جلوی بدنتون وسط، اینجوری بغل نیارید بالا، وسط بیارید بالا. خب پس به این شکل باید بیستیم تا بتونیم مدیریت بکنیم مهاجم رو. حالا توی این حالت که هستیم دستمون رو مشت کنیم به این حالت، با دو تا سیکن اصلی به نقطه‌ای که گفتم ضربه میزنیم، به اینجا 4 انگشت بالاتر از آرنج داخل بازو. اینجا یک ضربه محکم بزنید دست مهاجم رها شده کاملا. انقدر دردناکه این نقطه که باعث فلج موقت دست میشه. پس به این شکل یکی از دست ها میاد پشت آرنج و ساعد که این ضربمون به خوبی بشین، به خوبی اصابت کنه، محکم اصابت کنه. حالا اگر این دستمون هم ضربه داشته باشه، هم این ضربه‌ای که با مشت میزنیم میشینه و هم دست مهاجم کنده میشه. ببینید بسیار دردناک. خودتون امتحان کنید ضربه بزنید متوجه میشید. خب حالا بعدش که دستش فلج شد، شما میتونید ضربه‌های دیگر رو بزنید برای زمینگیر کردن، ضربه‌های دیگر رو بزنید برای زمینگیر کردنش. مثلا ضربه با نرمی دست به زیبک گلو باعث میشه که دچار نفس تنگی بشه، به هم بریزه و باز شما حالا فرصت دارید روز حرکت‌های دیگر رو بزنید یا کلاً اصلا منطقه رو ترک کنید. خب پس تکنیک رهاسازی یقه‌گیری با یک دست به این شکل شد. بعدش هم دیگه حالا میتونید از تکنیک‌های دیگه‌ای که آموزش دادم استفاده کنید. تا زدید رها کرد، مثلا تا زدید رها کرد، از همینجا میتونید اون ضربه‌های آرنجی که بهتون آموزش دادم رو استفاده کنید، کاملا مهاجم رو از کار میندازید. خب اگر با دو دست یقه شما رو گرفته بود به این شکل، شما اینجا میتونید چند تا کار انجام بدید. میریم سراغ اجرا کردنش و نکته‌هاش. خب اینجا باید یکی از دست‌هاتون حتما مراقب سرتون باشه که کله نخورید. نگاهتون هم به گردن مهاجم باشه تا پایین تنش هم ببینید و اگر خواست با پا به شما ضربه بزنه بتونید جلوش رو بگیرید، خودتون رو بکشید عقب یا پاتون رو بگیرید جلوش. خب ولی بهتره که پاتون رو بگیرید، چون اگر خودتون رو بکشید عقب سرتون میاد نزدیک و کله میخوره. پس یکی از دست‌ها باید بالا باشه. حالا این دیگه انتخابش با خودتونه. من دست چپمو میذارم برای این. با دست راستتون باید از پایین، از میان دو تا دست به مهاجم ضربه بزنید. به 3 جا میتونید ضربه بزنید. 1 به نقطه حساس قبلی، 2 به دنده‌های آزاد میتونید ضربه بزنید و 3 به زیر فک. به این نقطه ضربه بزنید، یا پایین لب، یا اینجا زیر فک، یا پایین لب، یا حتی میتونید از بغل ضربه بزنید. به این شکل به بغل فک 2 انگشت از چانه بریم جلو، اینجا ضربه رو از بغل با مشت وارد کنید. حالا ضربه هوک بهش گفته میشه، سکن مباشی هم بهش گفته میشه.
آموزشش رو قبلا توی پیج گذاشتم این ضربه. خب پس به این شکل یکی دستمون هم اینجا برای حفاظت. حالا وقتی که یکی از این ضربه ها رو داریم اجرا میکنیم که بهتره ضربه به فک باشه، چون باعث به هم ریختگی مرزی مهاجم میشه، باعث برگشتن سرش میشه و کنترلش رو از دست میده، ما فرصت بهتر و بیشتری داریم برای اجرا کردن ادامه تکنیکمون. خب قبل از اجرای کلی این تکنیک هم اگر دیدید مهاجم خیلی هوشیاره، از ضربه به 4 انگشت بالای قوزک پا در این نقطه، ببینید این نقطه، یا ضربه به داخل ران اگر پا جلو عقب بود، به این شکل استفاده بکنید، باعث به هم ریختگی مهاجم بشه و اینطوری باز شما تکنیکتون رو بهتر میتونید بزنید. حالا میریم سراغ اجرا کردن. پس یکی شد این ضربه و یکی هم گفتم که این دستتون بالا باشه. حالا همزمان که با این دستمون داریم ضربه میزنیم، با این دستمون دست مهاجم رو میگیریم به این حالت، میشه 1. ببینید دستمون اینجاست، 1. حالا 1 یا 1 تا ضربه اول رو که بزنید به احتمال زیاد همینجا کار مهاجم تمومه، چون باعث کوفتگی مرزی میشه این ضربه، یا ضربه به دست باعث فلجی دست میشه، ضربه به دنده های آزاد یا دنده های معلق باعث به هم ریختگی حال مهاجم میشه و احتمال زیاد همینجا از کار میفته. اما اگر نیفتاد، ضربه اولی که زدیم زیر فک، از همینجا دست رو میکشیم بالا، یکی از دست ها رها میشه، از همینجا ضربه میزنیم با آرنجمون روی آرنج مهاجم، باید با پشت آرنجمون بزنیم به این شکل. حالا توی این حالت بچرخ، توی این حالت که ضربه رو زدیم، از همینجا دست مهاجم رو میکشیم تو، با این دستمونم دستش رو نگه میداریم، نمیذاریم از دستمون خارج بشه. پس با این دستمون مچ دستش رو محکم میگیریم، مشتش رو محکم میگیریم، حالا هر جایش که توی دستتون بود، و با این آرنجمون آرنجش رو هول میدیم داخل، مجبور میشه بچرخه و حالا دستش قفل میشه ما بین دست ما و بدنمون. با این دستمون هم از رو به رو محکم میگیریمش، دستمون رو میذاریم روی سینه‌اش، قفلش میکنیم و اینطوری مهاجم کاملا تحت کنترل ماست، اصلا نمیتونه بهتون آسیب بزنه. اینجا شما میتونید ضربه های دیگه هم بهش بزنید یا سر مهاجم هم بگیرید بکشید عقب که دیگه بیشتر در اختیار شما باشه. خب پس شد به این شکل اجرای تکنیک، هم برای یک دست گفتم و هم برای 2 دست. به نکته های ریزش که بهتون گفتم حتما توجه کنید، چون این جزئیاتن که باعث میشن شما تکنیکتون عالی جواب بده. اگر به جزئیات توجه نکنید، همینجوری بخواید هر دنبیلی بزنید، جواب نمیده و سعی کنید با یک یار تمرینی حرکت ها رو تمرین کنید یا حداقلش به صورت فرضی، به صورت تصوری انجامش بدید. فرض کنید مهاجم یقتون رو گرفته، یک ضربه بزنید و بعد ضربه های بعد رو اجرا بکنید، قفلش بکنید و دقیقاً مثل واقعیت انجام بدید. خب یک بار هم از اون طرف اجرا بکنم کامل. پس شد 1 2 و ببینید دستمو الان من اگر فشار بیشتر بیارم آسیب شدیدی به مهاجم وارد میشه، به خاطر همین اصلا حرکت نمیکنه. خودش بخواد حرکت بکنه درد خیلی زیادی داره. برای اجرا کردن این تکنیک شما باید هم خود تکنیک رو تمرین کنید و هم بتونید ترستون رو مهار کنید. اگر نمیتونید، اگر توی درگیری خیلی به هم میریزید و قفل میکنه بدنتون، حتما آموزش ترسی که گذاشتم توی کانال و توی پیج رو ببینید تا بتونید ترستون رو کنترل کنید. اونطوری میتونید تکنیکاتون رو عالی اجرا کنید. اگر این محتوا برات مفید بود، ممنون میشم که با لایک و اشتراک گذاری از ما حمایت کنید. جاوید باشید.